در ادامه صحبت‌های پولس میگه پس آگاهی که اهل ایمان فرزندان ابراهیم هستند، پس شما از ابراهیمی که عدالت خدا را بر طریق ایمان به دست آورد زاییده شدید، پس شما شخص عادل هستی، شما مقدس هستی، شما کامل هستی، شما بیگناه هستی و من اصلاً برام مهم نیست شما چیکار کردی و نکردی، چون عدالت شما به خود شما بر نمیگرده، از مسیح رجوع شده، از مسیح ریشه گرفته. این ایمان شماست که هرچی که داری از مسیح داری و هرچی که میخواستی از دست بدی از دست دادی، چون بهش اینو رد و بدل کردی خدا. و یکی از نکات خیلی مهم کلام میگه ما من با عیسی مسیح مصلوب شده ام، و یک طرز دید درست این هم این استش که جسم قدیمی شما، یعنی جسمی که الان توش نشستی، قانونن رو صلیب رفته. خب و میدونی که کسی که رو صلیب میره میمیره، درسته؟ پس جسم قدیمی شما، اسم شما چی بود؟ لیلا؟ مریم بود. مریم جان، حالا تصور کن که تو الان رو صلیبی، درسته؟ میخکوبم شدی و داری میمیری جسمن. خب مسیح هم بغل دستته، درسته؟ خب در اون زمانی که داری جسمن میمیری به مسیح نگاه میکنی، میدونی که امید داری که روحت زنده است در او، درسته؟ چون مسیح میگه با منی، نگران نباش، داری درد میکشی، داری میمیری، ولی بهش داری نگاه میکنی، میگه خدا رو شکر من میدونم که روحم زنده است. خب جسمت داره چی میشه؟ داره میمیره دیگه. خب حالا میگیم که نفس آخرت رو کشیدی و مردی، درسته؟ این جسم مرده، روح زنده است، درسته؟ خب جسم مرده، الانی که مرده دیگه علنان هم دیگه نمیتونه حتی گناه هم بکنه. قبلا میتونست بکنه، الان دیگه حتی نمیتونه گناه کنه، چون دیگه مرده، درسته؟ آمین؟ اوکی. ولی روحت که زنده است، درسته؟ حالا خداوند قانونن برای اینکه مشکل گناه آینده تو رو حل کنه، چون تو گناه خواهی کرد، شما رو علنن میکشه بالای صلیب. زمانی که نجات پیدا میکنی، تو روحت هم زنده است در مسیح، تولد تازه پیدا میکنه، جسم روی صلیب با مسیح میمیره. حالا قانونن تو مقدس خدا هستی چون از مسیح اومده، و قانونن تو مردی. انسانی که قانونن مرده نمیتونه قانونن هم گناه بکنه. مشکل گناه آینده شما رو خدا اینجوری حل کرد، شما رو با مسیح مصلوب کرد. قانونن شما وقتی ایمان میاری روی صلیب عیسی مسیح قرار میگیری و میمیری، شما دیگه زنده نیستی. اون انسان قدیمی قانونن زنده نیست، چون قانونن شما نمیتونی دوباره گناه کنی، چون اگه دوباره قانونن گناه کنی بس قضاوت بشی. فهمیدی چه اتفاقی برات افتاد یا نه هنوز؟ اوکی، آرایت. شما رو صلیب الان هستی، میگه من با عیسی مسیح مصلوب شده ام، زندگی که الان میکنم خود نمیکنم، بلکه مسیحی که در من هست انجام میدهد. پولس داره یه معمای رمزی رو درس میده که شما وقتی ایمان آوردی روحت زنده شد، ایمان آورد، عادل شد، درسته؟ ولی جسمت مشکل داره، جسمت هنوز گناه میخواد بکنه، درسته؟ خدا باید مشکل آینده تو هم حل کنه، چون میخواد که هر دفعه که گناه میکنی قضاوتت نکنه، چون گناه رو باید خدا قضاوت بکنه، وگرنه عادل شمرده خودش نمیشه. پس شما رو قانونم میکشه روی صلیب. جسم شما بر طبق ایمانت رو صلیب چی شده؟ مرده. و چون ایمان داری که عیسی مسیح منجی توه، در همون قدم بس ایمان داشته باشی که مریم قدیمی مرده. من وقتی که اون آیه رو میخونم که پولس میگه پس وقتی گناه میکنم من نمیکنم، بلکه اون انسان قدیمی که مرده میکنه، متوجه هستی؟ داره علنا پولس میگه این دوگانگی در من هست، اون شخص قدیمی مرده، بازی کارایی میکنه، درسته؟ کاراشو داره میکنه، داره انجام میده، ولی قانونن دیگه، درسته؟ قانونن گناهاش دیگه شمرده نمیشه. اگه بشه، متوجه هستی؟ اگر بشه باز دوباره چی بشه؟ قضاوت بشه. پس چه چیزی هستش که دوباره این مسئله رو زنده میکنه؟ شما رو از روی صلیب برمیداره، میذارتتون دوباره در میدان زندگی؟ شریعته. وقتی برگردی میگی میدونی چیه؟ نه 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 نه، من انسان قدیمیم هنوز نمرده، انسان قدیمیم باید چیکار بکنم؟ خودم پاک و منزه کنم. و
پس حالا داری برمیگردی میگی خدایا به اعمال من نگاه کن، اعمال من رو قضاوت کن، ببین چقدر مقدس هستن. آه، این یه رمزه، هیچ ربطی به تقدیس نداره به عنوان یک نوع زندگی. قانونن داریم صحبت میکنیم. مسئله قانونی برای خیلی از خادمین معماست، چون ما یه مسئله داریم به نام تقدیس در کلیسا، سانکتیفیکیشن، که در واقع درس میده که حالا که من در مسیح زندگی میکنم فکری در من باشد که در مسیح هم بود. خب و میگه حالا دو نوع زندگی تو عوض کن. ما پولس اینم درس میده، میگه آقا حالا که مسیحی شدی زندگیت هم عوض کن. من به این ربطی ندارم، من درباره این سوژه صحبت نمیکنم، من درباره مسئله قانونیش دارم صحبت میکنم. چون شریعت با چه چیزی کار میکنه؟ شریعت با قانون کار میکنه. اوکی، شریعت با قانون کار میکنه. فیض با چی کار میکنه؟ فیض هم با قانون کار میکنه. فیض فقط قانون رو محو میکنه، درسته؟ شریعت قانون رو زنده میکنه. خب پس وقتی که شخص به شریعت برمیگرده دو کار میکنه، یکی این که برمیگرده میگه من دیگه عادل نیستم، من باید خودم عادل باشم، و دستش از روی سر عیسی مسیح برمیداره علنا. و نکته دوم این هستش که اون انسان مرده ایم که رو صلیب رو دوباره میاره چیکار میکنه؟ روی زمین میذارتش و میگه حالا این داره برمیگرده میگه من اینجا، اعمال من رو نگاه کن. و من در واقع قانونن میخوام به خدا بگم اعمال من رو نگاه نکن، چون اگه بکنی اوزام خرابه. فقانونن خدا میگه متوجه هستی، من اعمال شما رو دیگه نگاه نمی کنم، چون در مسیح هستی، چون در مسیح مصلوب شدی، اعمالت هم باهاش مصلوب شده. پس بنابراین چیزی که در تو هست و باقی موندنی مسیحه. پس در واقع اگه کار نیکویی میکنم و در مسیح میکنم باقی میمونه، و اگه گناه میکنم و در جسم میکنم باقی نمیمونه. واو. اگه کار نیکویی میکنم و در ایمان میکنم میمونه، ولی اگه کار نیکویی نمیکنم و گناه میکنم و در جسم میکنم باقی موندنی نیست، یعنی حساب نمیشه. خیلی سوال جالبیه. توبه، اصلا یه توبه رو حل کنیم بر هممون. توبه کنیم میتونم بیشتر بله یه گناهی اگر بسیده کانتینیوزلی شما دوباره رفتتون میدون بعد رفتتون میدون اصلا نرو میدون باشد. چون کانتینیولی ادامه چند بار بس نفر یه گناه ها بکنید تا شما بگید بس دیگه؟ من نمیدونم، فیض بی انتهاست و میدان فیض رو نباید محدود بکنید. پس سوال خوبی نیست. سوال درستی نیست. سوال برمیگرده به قلب انسان. پس اگه قلب انسان متوجه هستی به یه جایی میرسه که شخص فیض رو شکار میکنه، خودش برمیداره، اون وقت شخص زیر قضاوت شریعت قرار میگیره. سوال این هستش که چه کسی نجات خودش رو از دست میده؟ غلاطیان جواب میده. بذارین جوابش رو داره تنها بجایین. الان آیهش رو بس بهش برسم، ولی میدونی که پولس به غلاطیان برمیگرده میگه ببینید، اگه در شریعت برگردید و در شریعت بمونید، در واقع شما در خطر هستید، در این خطر قرار میگیری که آنچه رو که از فیض یافتی رو از دست بدی. این خطر برای شما هست. پس در جواب سوالی که چه کسی میتونه به نقطه باخت نجات خودش برسه، سوال رو در غلاطیان جواب میده. کسی که میتونه نجات خودش رو ببازه، کسی هستش که علنا خودش رو دوباره محکوم میکنه با برگشتن به شریعت، یعنی اینکه فیض رو رد میکنه. شما فیض رو با ایمان قبول کردی، با ایمان نگر میداری، ولی میتونی با عدم ایمان رد بکنی. میتونی یه روز برگردی بگی من به فیض عیسی مسیح دیگه ایمان ندارم. خب با ایمان نگر داشتی، متوجه هستی؟ با ایمانم میتونی انکار بکنی. اینجا پولس میتونه بگه که در واقع نجات ما بر طبق ایمان ماست به فیض خدا، و لعنت ما به خاطر برگشتن ما و رد کردن همون فیضه. حالا شما یه سوال کردی که یه کسی که دائما گناه بکنه چی؟ منم میگم کسی که دائما گناه میکنه، در واقع همیشه خطری که براش وجود داره این نیستش که خود گناهش میتونه از قدوسیتش کاسته کنه. گناه دائم ایمان ما رو سست میکنه. گناه دائم ایمان انسان رو سست میکنه و در رو برای شریر باز میکنه که شخص رو چکار بکنه، فریب بده که
فیضی که یافته را چکار بکنه؟ انکار بکنه. این خطرشه و بنابراین چنین اتفاقی میتونه بیفته و افتاده. اوکی؟ پس خطر گناه دائم چیه؟ سستی ایمانه و سستی ایمان خطرش چیه؟ انکار فیضه. بنابراین نمیتونیم. اوکی. حالا یه چیزی بود من از میدان توبه. مرسی. داستان ما رو ایشون عوض کرد. خیلی ممنون برای توبه. توبه. آیا خدا به توبه شما احتیاج داره؟ اوکی. وقتی یه بچه از یه پدر یا یه دختر یه پسر کوچولو از بابا مامانش معذرت خواهی میکنه، آیا اون پدر مادر که اون سن بزرگ دارن و فهمیده هستن به توبه اون بچه احتیاج دارن؟ آیا توبه اون بچه رابطه پدر و مادر رو با اون بچه درست میکنه یا رابطه بچه رو با پدر مادر درست میکنه؟ ها؟ درسته، نه رابطه پدر مادره. یعنی پدر مادر اونقدر بزرگ هستن که احتیاج ندارن که بچه 3 ساله بگن آقا من معذرت میخوام. درسته؟ بفرمایید. دو شب پیش یه اتفاق افتاد. همون قالی که سوزونده بود. بله. پسر من 2 سالشه، رفت به من دستم رو برد، نشونم داد، رو بابا بابا بعد نشون داد، بعد با دست دو تا زد. من این سنه رو دیدم به عبارت همون تو بود. بغلش کردم، بوسیدمش. آمین. توبه اون در واقع رابطه ما رو ممکن بود بگم وای چه، ولی اون 2 سالشه زد تو سر خودش به عبارت یه جور توبه. اوکی، حالا بذار بگم که خیلی جالبه، درسته. ولی تصویر جالبیه، ولی به دو نوع میتونست حل بشه، درسته؟ اون بچه‌ت میتونست تو بیای خونه، خانم عزیزت بهت بگه این قالی رو سوزونده، اون بچه‌م بهت نگاه کنه میگه خب چی؟ درسته؟ خب که چی؟ کردم که کردم، درسته؟ تو چی کار میکردی؟ خب دعواش میکردی به احتمال زیاد، چون پررو دیگه اون موقع داره پررویی میکنه. ولی رابطه شما چون پدری باش خراب نمیشه. چون شما پدری بزرگتر از اون هستی، میفهمی که اون بچه است بالاخره، میگی بچه است نفهمی، درسته؟ پس توبه بچه برای سلامتی خود بچه مهمه. به خاطر اینکه بچه میاد میگه که من میدونم یه اشتباه کردم، من میخوام رابطه‌مو با بابام چیکار کنم درست بکنم، اون قدمو بر میداره، بابا همیشه اونجاست. بابا همیشه اونجاست. پس توبه برای خودته نه برای بابا. متوجه هستی؟ توبه برای آسمان، آسمان به توبه ما احتیاج نداره، ولی ما نیاز داریم که خودمون رو آروم کنیم و تسکین بدیم. این یه چیز سایکولوژی هستش، این در واقع میشه گفت روان پزشکی روحانی. توبه آروم میکنه شخص گناهکارو، ولی چون من قدوس خدا هستم اینو میگم، خواهش میکنم درست درک کنی، چون من عادل خدا هستم، چون من مقدس خدا هستم، چون گناه در من زیست نمیکنه و چون گناهی هم کردم مال من نیست، احتیاج به توبه ندارم. تکنیکلی دارم میگم چی؟ قانونا. ببین داره برگشتم به نقطه قانونیش، نقطه قانونی، نه نقطه سیکولوژی، نه نقطه اجتماعی، نه نقطه زندگی روزمره. دارم به قانونش نگاه میکنم، چون مگه نگفتم که خواهر عزیزمون رو صلیب مرده، قانونا نمیتونه گناه کنه، پس چرا قانونا بس توبه کنه؟ درسته یا نه؟ یعنی یکی بس به دیگری خط بشه، درسته؟ اگه یکیش صحت داره دیگریش هم بس صحت داشته باشه. شوکه نشید، شخصی که رو صلیب مرده نمیتونه گناه کنه، آدم مرده نمیتونه توبه کنه. اوکی یا نه؟ و چی توبه کنه؟ پس قانونا توبه وجود نداره تو کلیسا قانونا، ولی ما آدمایی هستیم که دائما داریم فکر میکنیم و داریم دائما زندگی میکنیم با این آدم مرده که رو صلیب مرده. پس با این آدم مرده زندگی کنیم، متاسفانه باش کشمکش داریم. این دوالتی ماست. وقتی عذاب وجدان میگیری داره اذیت میشی دیگه، درسته؟ برو خودتو آروم کن. توبه مسکنته. اوکی؟ توبه مسکنته. آبی پروفنتو میخوری آروم میشی. آمین. پدر احتیاج نیست بهش، نیاز نداره، تو بهش نیاز داری. کسی که سردرد داره میره قرص میخوره. آمین. اینم قرص شماست. توبه قرص آرام بخش گناهکار کلیساست که گناهکار نیست قانونن، ولی میدونی اشتباه کرده. فرقش رو فهمیدین، درک میکنین یا نه؟ واضحه یا اینکه قاطی کردید؟ واضحه. من اولش قاطی نکردم. بفهمید. تو اول یوحنا
میگه کسی که میگه گناه نکرده خودشو فریب داده، درسته؟ بعد اونجا میگه، میگه اگر ما احساس عذاب وجدان میکنیم بس بریم چیکار کنیم؟ تقاضا بخشش کنیم. به اصطلاح فکر خدا از به اصطلاح از فکر ما بالاتره و اون عذاب وجدان در اصل دیگه احتیاج نداره داشته باشیم. اول یوحنا میگه اگه خودت میگین که اگه بگیم که گناه نکردیم خود رو فریب دادیم، درسته؟ اگه بگیم گناه نکردیم خود رو فریب دادیم. دو سوژه وجود داره. یکی این که مسئله این هستش که ما بس بدونیم که چه چیزی رو ما رو دائما حفظ میکنه تو کلیسا، فیض خداست، و غرور بیجا نبس داشته باشیم به خاطر اینکه عادل هستیم که هر کاری که دلمون بخواد بکنیم. در واقع این نکته خیلی مهمه از نظر کلامی که فراموش نکنیم که ما چون عادل هستیم باید همیشه با متانت روحانی، خب همیشه در مقابل دیگران، خب چیکار بکنیم؟ اشتباهای خودمون رو اقرار بکنیم، نه برای اینکه خدا احتیاج به اون چیز داره، بلکه با اقرار کردن اشتباهای خودمون در واقع یک متانت عمیق روحانی رو در کلیسا حفظ میکنیم که همون برمیگردیم به نقطه فیض، میگیم منم به فیض احتیاج دارم، تو هم به فیض احتیاج داری، باید دوتایی با همدیگه از اون فیض استفاده کنیم، همدیگه رو ببخشیم، خب و بریم جلو. یعنی در واقع اگه من برگردم تو کلیسا از سیستم قانونی استفاده کنم، هیچکی نباید از هیچکی معذرت خواهی کنه، درسته؟ و میدونیم که رابطه ها خراب میشه، درسته؟ پس من درباره رابطه های انفرادی صحبت نمی کنم، من درباره قانون صحبت می کنم. بنابراین مسئله قانونی رو من دارم با شما حل می کنم، مسئله بین شما و خداست. آمین. پس اگه من توی کلیسا میخوام رابطه ها رو درست بکنم، به اشتباهم چیکار میکنم؟ اقرار میکنم. اگه میخوام با خانومم، اگه خانوم داشتم، مثلا مشکلم رو حل بکنم، بس بهش بگم من اشتباه کردم، درست یا نه؟ اگه میخوام حتی به پدر برم و میخوام چیکار کنم، قدمو بردارم، چه بهتر که من چیکار کنم؟ اقرار به اشتباهم بکنم، چون این متانت روحانی منو نشون میده. و متانت روحانی میدونی چیه؟ یک شخصیت والای روحانی هستش، غرور بیجا نیست. آمین. ولی بر آن واحدم میتونم یه جور دیگه اپروچ بکنم. به جای اینجوری بابا، اگه من گناه کردم میتونم به جای اینکه بیام خودم رو بزنم، خب بگم خدای وای بر من، وای بر من گناهکار، توبه میکنم از این گناه، این یه راهشه. یا اینکه میتونم برگردم بگم خداوند شکر برای عیسی مسیح که عادل منوش کرد، و شکر برای اینکه تو تمام گناهان منو بخشیدی، برای مسیح شکرت میکنم و بهت میگم که من میپرستمت از اینکه منو بخشیدی. ببینید، اولی گناه من رو هی یادآوری میکنه، دومی عدالت من رو یادآوری میکنه. من حتی وقتی اشتباه میکنم به شخص به روش دوم باش روبرو میشم، چون توبه در اسلام یا در هر دینی گناه انسان رو یادآوری زیاد میکنه. گناه شما باید شما رو به فیض دوباره برگردونه، به عدالتتون یادآوری کنه. بنابراین من طرزی که من با توبه موافق نیستم به شکلی که مردم ترادیشنال توبه رو میبینن. برای آدمی که ایماندار نیست، آره، وقتی میخواد بیاد وارد ملکوت بشه، ما میخوایم که روشش رو عوض کنه، مسیرش رو عوض بکنه. آمین. برای ایماندار معمولا وقتی اشتباه میکنه ازش درخواست میکنم که چه کار بکنه، موقعیت شکرگزاری براش باشه که عدالت خودش و کار مسیح رو یاد بیاره و شکرگزاری کنه که خدا بخشیدتش، و دوباره در واقع اشتباه من شکرگزاری من میشه. یعنی به جایی که منو محکوم کنه اشتباهم، بهم یادآوری میکنه که خدا رو شکر دیگری هست که منو حفظم داره میکنه. میدونید هر چیزی رو میتونی استفاده کنی برای یه چیزی. من اشتباه خودم رو هم به عنوان یک عاملی استفاده میکنم برای یادآوری هویتم، نه برای یاد آوردن اون انسان قدیمی. اگه میخواید بزنید تو سر خودتون و دائما خودتون رو محسوم بکنید، بذارید اینجوری بهتون یاد بدم چون کلامیه. در کتاب لاویان وقتی 5 قربانی داده شد، یکی قربانی سوختنی بود، یکی قربانی آردی بود، یکی قربانی صلح بود، یکی قربانی گناه بود، و یکی قربانی چیز بود، trespass offering. نمیدونم توی لابیان به trespass چی میگن، بذار ببینم. یه گناه، یکی قربانی گناه بهش میگن sin offering، یه قربانی به انگلیسی میگن trespass offering. من چون کلمه رو انگلیسی میخونم بعضی اینو یادم نیست. 5 قربانی بود. خب قربانی
آره قربانی جبران، بله قربانی جبران، قربانی گناه، درسته؟ آره قربانی جبران و قربانی گناه دو قربانی بودن که در لاویان برای دادن بهای گناه داده می‌شدن. قربانی سوختنی، قربانی آردی و قربانی صلح برای گناه نبودن. چه جالبه که اولین سه قربانی، قربانی سوختنی، قربانی آردی، قربانی صلح، اولین سه قربانی بودن هیچ ربطی به گناه نداشتن. جالبه که قربانی جبران و قربانی گناه رو خدا گفت اینها رو در حضور من انجام ندهید. نمیدونم شنیدی یا نشنیدید؟ نشنیدید بعضیتون. قربانی جبران و قربانی گناه رو در حضور معبد من انجام ندهید، بلکه در بیرون از میدان، یعنی از بیرون از خیمه، در خارج از محبت انجام بدید و بندازین اونها رو بیرون. یعنی که من دوست ندارم به من یاداوری کنید گناهانتون. من خوشم نمیاد به من هی بگید چی کار بد کردید. من خوشم نمیاد هی بزنید تو سر خودتون بگید ای وای بر من. شما با این کارتون منو عصبانی میکنید، خوشم نمیاد. پس آدم کیو داره راضی میکنه با توبهش؟ خودش، نه خدا رو. اوکی؟ نه خدا رو. کلام خدا میگه که هر کسی که گناهکار خدا قضاوت میکنه و شخص عادل رو بر طبق عدالتش و شخص گناهکار رو بر طبق چی؟ گناهش. یعنی در واقع اگه هی برگردی به نقطه گناهت عذاب وجان که من این کارو کردم، من این کارو کردم، خدا منو ببخش، داری در واقع به خدا میگی منو قضاوتم کن. داری بهش یاداوری میکنی چی کار کردی، داری میگی آقا من فراموش کردم، میگی نه فراموش نکن قربونت برم، تو فراموش نکن، میخوام بهت دوباره یاداوری کنم. میگه من میخوام فراموش بکنم، نه تمنا میکنم فراموش نکن، بس دوباره بهت یاد بدم که من زناکارم مثلا. ای بابا من بهت گفتم فراموش کردم، نه ببین یادته که من دو ماه پیش چی کار کردم، بس دوباره برات این صحنه رو نقاشی کنم، خدای منو ببخش برای این کار. بنابراین یا خدا بهت برمیگرده میگه آقا تو دیوانه شدی یا مغزت خرابه، یا اینکه باور نمیکنی من چیزی که بهت میگم، فکر میکنی من دروغگو هستم. و نقطه آخری برای خدا سخت داره، چون هویت اونو داری زیر سوال قرار میدی. چون این مسجد بی حرمت میکنه. بازم اسلامیش نکن. بی حرمت. اسلامیش کردی. بی حرمت کردن خونه مسیح. آقا خدا دروغه یا نه؟ وقتی میگه من گناهان شما رو دیگر به یاد نمیارم، آیا دروغ میگه یا؟ راست میگه. خب که راست میگه دیگه. ایمان چی پس؟ ایمان آوردن به کلام خداست، به شخصیت خداست، به هویت خداست و ماندن در اون ایمان. آمین. ببینید یه چیزی هست در خصلت انسانی که انسان به سوی شریعت میکشه، چون این در ذریت انسان افتاده ماست. بنابراین مبارزه ما با اون ذریت ما رو به نقطه‌ای میرسونه که وقتی که لایه‌های برونی رو میشکافیم، روزه نگرفت، وضو نگرفتن، زکات ندادن، نماز پنج صفه نخوندن، اونا چیز لایه‌های برونیه، ها؟ ما داریم به لایه‌های درونی چیه؟ بافت فکر انسانی میرسیم، همین؟ که الان داریم اینا رو باز میکنیم که به شریعت وصلن. نقطه توبه خودش یه نقطه است. این توبه از دید یک انسان شایسته است، ولی از دید خداوند همیشه شایسته نیست. بستگی داره چه جوری انجام میشه، بستگی داره به چه نحویه، رو چه معیاریه. آمین. همه چیز برای خودش یه روحیه داره، روحیه درستی هست در توبه و روحیه غلطی هم در توبه هست. آمین. روحیه درستش رو پیدا کنی. روحیه درستش اینه: خداوند شکرت که منو بخشیدی، فیض عیسی مسیح برای منه، شکرت که این اشتباه هم که شد تو بخشیدی، رفت زیر پای مسیح و صلیبت، هللویا. رفتم دنبال اشتباه بعدی. چون که میدونی که قدم های ما از یه اشتباه به یه اشتباه دیگه است. کارهای نیکوی ما کمه، کارهای اشتباه ما زیاده. آمین. بس بخندی به خودت، بس یاد بگیری خندیدن، بس یاد بگیری که بس به خودت بخندی، به احمقانه رفتار کردن های خودت بخندی.
به رفتارهای بچگانه خودت بخندی، باز یاد بگیری که به زندگی لبخند بزنی، چون زندگی بهت لبخند نمیزنه. اوکی؟ باز یاد بگیری، چون اولین کسی که باز بهت بخنده خداست که خندیده بهت، چون میگه شادی من داتا لبریزه. ولی دومین کسی که باز بخنده تویی، دومین کسی که باز بتونه بخنده تویی، و این خنده از فیض میاد نه از محکومیت. اوکی؟ آمین؟ آرایت. پس اینجا در غلاطیان میگه زیرا جمعی آنانی که از اعمال شریعت هستن زیر لعنت میباشن. یعنی هر کسی که خودش رو زیر شریعت قرار بده لعنته، ملعون کرده خودش رو، زندگیش لعنت کرده، به هیچ جا نمیرسه، هر کاری هم که میکنه بالاخره به انتهاش نمیرسه. چرا داعش وجود داره؟ چرا آدمای داعشی اینقدر خشنن؟ چرا آدمای داعشی اینقدر خشن و اینقدر باور نکردنی آدمای چی بهش میگن؟ چی؟ قاتلی هستن. چون در کمال شریعت دارن زندگی میکنن. هرچقدر شریعت بیشتر میشه خشونت هم بیشتر میشه، هرچقدر شریعت بیشتره خشم هم بیشتره، چون لعنت دارن. این لعنت داره روشون کار میکنه، رو دیگران هم لعنت میارن. اوکی؟ اسلام لعنته. چرا؟ چون اسلام علنا شریعته. من نمیگم که معذرت میخوام، ولی حقیقته. هر چی که از شریعت لعنته تموم شد رفت. اوکی؟ هر چی که از شریعت لعنته. اوکی؟ دین یهود چی؟ آیا دین یهود لعنته؟ نه، دین یهود بر طبق ایمان ابراهیم کاشته شد، قانون داده شد تا شخص رو حفظ بکنه تا آمدن مسیح موهود، ولی قربانی بهش داده شد، قربانی ایمان بهش داده شد، روش بهش داده شد، راه داده شد بهش که ایمانش رو حفظ بکنه. بنابراین دین یهود لعنت نبود. اون کسی که از شریعت سوء استفاده کرد و درست نفهمیدش لعنتش کرد. آمین؟ ولی اسلام لعنته، چون شریعت رو میده بدون ایمان. شریعت بدون ایمان لعنت میشه، ولی شریعت با ایمان چی میگه؟ میگه من قادر نیستم، برو قربانی بده. قربانی چیه؟ عیسی مسیحه. اوکی. پس شریعت در خودش میتونه چیکار کنه؟ راهنمای خوبی باشه. بنابراین هر جایی که لعنت شریعت بدون ایمان، بدون راهنما، بدون قربانی لعنته. آمین. وقتمون داره تموم میشه، استفاده میکنین؟ اما واضح است که هیچ کس در حضور خدا از شریعت عادل شمرده نمیشه، زیرا که عادل به ایمان زیست خواهد نمود. The righteous shall live by faith. خیلی نکته مهمیه. برای همین کار من تو کلیسا برای بردمانی اینه که به شما زندگی کردن یاد بدم به عنوان ایماندار. اینه، من دارم به شما زندگی کردن به عنوان ایماندار یاد میدم که چجوری بتونید از زندگیتون لذت ببرید و زر نکشید، با اینکه آدم های افتادهی میتونیم بشیم در جسم. آمین؟ و هستیم در جسم، ولی عادلان خداوند در روح هستیم. اوکی.